صبر کن ببینم. خیلی وقت منتظرتم. واسه چی منتظری؟ یادم حسابی از این کارا نمیکنه که. از اینجا برو مردم ببینن حرف در میارن. مردم ببینن؟ جالبه. از کی نگران حرف مردم شدی؟ تو چی میخوای بگی امران؟ نمیخوام اینجا وایسم و همه چی رو توضیح بدم. بیا بریم. همه چی رو میگم. ببین هر حرفی داری بیا خونمون بگو. من باهات هیچ جا نمیام. بیام خونه حرف بزنیم؟ من چند باری اومدم دیدنت. نمیدونم چرا اینا رو نمیبینی. تو خیلی خوب میدونی دختر واسه من کم نیست. نمیخواد خیلی واسم کلاس بذاری. ساکت شو بیا بریم. من وقت الکی ندارم.